باشید. صدای ما رو از یه روز وسط هفته ولی آخر هفته طوری میشنوید. دلیلش اینه که امروز جمعه است و قاعدتا بچه ها باید مدرسه میبودن، ولی که دیروز اعلام کردن که البته خیلی سربسته اعلام کردن که امروز معلم ها تو ترکیه اعتصاب کردن و هیچ معلمی نمیره مدرسه. بنابراین اگه دوست دارید بچه هاتون بی سرپرست نمونن، بچه هاتون هم نفرستین مدرسه. دلیل اعتصابشون هم یه اعتصاب سراسریه و خیلی جالبه بر من، یعنی به سیمان که میگفتم اینا چطوری اصلا با هم هماهنگ کردن که یه دفعه همه معلم ها نره. و خب راست میگه سیمان دیگه، حتما سندیکای معلم ها وجود داره که اونا اعلام کردن. برها دلیلش هم اینه که مثل اینکه چند روز پیش یه مجری دبیرستانی و یه دانش آموزی به خاطر اینکه چند ماه قبل اخراجش کرده بوده مدیر از مدرسه، دانش آموز پخپخش کرد، نه مثل به شلیک کرد، حالا خلاصه و اون مدیر بیچاره از بین رفته. بعد در حمایت از حقوق همکاراشونم معلم‌ها تصمیم گرفتن که یه همچه اعتصابی بکنن. اینجوری خلاصه این شد که امروز که جمعه است ما یه تعطیلی اجباری و ناخواسته خوردیم. بچه ها خونه، از این طرف هم هوا دوباره طبق معمول افتضاح، بارونی و ابری و خنک و خونه نشینیم. من گفتم بهترین فرصته که یه سری از کارهایی که آخر هفته ها میکنم، مثلا لباس شستن و اوتو کشتن لباس بچه ها اینا رو، همین امروز قالش رو بکنیم. اینه که منو در این وضعیت میبینید. از اونجایی هم که گفتم حالا اینجا هستم، میبینید یه کوهی از لباس دارم که اوتو کنم، گفتم یه دفعه با یه تیر دونشو بزنم و حرفایی که میخوام بهتون بزنم و بزنم. بزنم که تغییر دکوراسیون اجباری هم هست دیگه تو آشپزخونه نیستم. روی زیر ویدیو آخر اون ویدیو که ویژن بورد درست کرده بودیم، یه دوستی نوشته بود که جالبه برام که تقریبا همه یوتیوبرهای ایرانی رو دنبال میکنن و اونهایی که نسل جدیدترن و سنشون کمتره خیلی بی‌پرواتر و چی؟ حالا نمیدونم مفهوم کامنتشون بود که خیلی بی‌پرواتر محتوا تولید میکنن. کسایی که هم نسلی شما هم، یعنی من، هم دلشون میخواد که ویدیو بذارن، هم خیلی سربسته و محتاطن و یه همچین چیز. یه نکته خواستم بگم، اون دوستایی که شما میگی که هم نسل من، یعنی من راجع خودم حرف بزنم با بقیه کار ندارم، که هم دلم میخواد ویدیو تولید کنم هم فلان، اول اینکه اون موقعی که من توی یوتیوب ویدیو میذاشتم، اون دوستان دیگه بی‌پروای شما احتمالاً حتی دسترسی به موبایل و اینا هم نداشتن، سنشون یعنی کوچیک بوده و هنوز به اون سنا نرسیدن، چه برسه بخوان محتوا تولید کنن. دوم اینکه اگر که اینجوری به نظر میرسه که خیلی بی‌پروا اونو راجع به همه چی میگن، و حالا من نمیدونم منظور این دوستان از بی‌پروا بودن چی بود، ولی کاملا دلیلش مشخصه. دلیلش هم تجربه بیشتر توی این فضاهاست و اون چیزایی که به هر حال ما باهاش برخورد کردیم و به این نتیجه رسیدیم توی در طی تقریبا 15-16 سال که باید چه محتوایی رو بذاریم که بعداً خودمون آسیب کمتری ببینیم یا آسیب کمتری برای اطرافیانمون داشته باشه رو، خب اون دوستان هنوز بهش نرسیدن، چون که مسلماً تجربه کمتری دارن. من نمیگم ممکنه که اصلا کلن هم بعداً همچین اتفاقی نیفته و همین سبک و سیاقشون رو ادامه بدن، اما اگر همچین چیزی هم بشه، دلیلش اینه که مثل بقیه چیزها یه نسل عوض شده توی شبکه های اجتماعی و توی فضای حالا بالاخص بگیم یوتیوب، و این فضایی که الان هست جورایی مدیون و نتیجه زحمت کساییه که اون موقع به قول شما محتاطانه و فلان و اینا شروع کردن. یعنی اینجوری نیستش که من امروز تصمیم گرفته باشم که به قول شما هم دلم بخواد ویدیو بذارم هم محتاط باشم. بچه‌ها حالا من این چیزی که شما اش گفتید که محتاط و سربسته بودن و نگه داشتن یه خورده از
حریم برای خودم و خانوادم میدونم همین و قصدم ندارم که عوضش کنم. اگه اینجوری به نظر میرسه، خودم که همش احساس میکنم که خیلی ساده و خیلی راحتم و تا جایی که آسیبی برای کسی نداشته باشه از همه چیز میگم و حرف میزنم، ولی حالا چرا به نظر این دوستام اینجوری اومدم نمیدونم. به هر حال اینکه خواستم بگم ممنون از نظرتون، ولی ببخشید ما پیشکسوتیم در این شبکه اجتماعی لااقل. بچه دیروز یه نوع سریال جدید شروع کردم به دیدن. سریاله توی نتفلیکس پخش شده از دیروز دقیقا. سریال ترکیه، ولی خب میدونید قبلا گفتم سریال های ترکی که توی نتفلیکس تولید میشه اصلا کاملا مدلش با سریال های ترکیه دیگه که توی تلویزیون و پخش روی آنتن داره فرق میکنه. بنابراین اگر که بد نیست، البته یه خورده حتی به نظر من غیر واقعی فضا و محیط و اینا، یعنی اصلا شبیه به واقعیت ترکیه درست نمی کنن سریال های توی نتفلیکس و اونایی که ترکیه، ولی خب حالا با دونستن این واقعیت که این خیلی واقعی نیست، واقعیت نیست فضا و اینا، حالا آدم ببینه بد نیست. توی این سریال اینا عرفششون سرنای ساریکای بازی میکنه و عکسش رو حالا میذارم. حالا چی رو میخوام بگم؟ من تقریبا 4-5 قسمتش رو دیدم و یه چیز بامزه ای توی این سریال یاد گرفتم، گفتم اونم به شما بگم که خودم حتما در اولین فرصت توی خونه خودمون اجراش میکنم. جالب بود اینکه یه دونه شیشه مثلا شیشه که حبوبات توش میردید در داره و اینا، این شیشه رو روش یه برچسب زده بودن، مثلا شیشه لحظه های خوب سال مثلا 2000 رو فالا. بعد اون زن و مرده دو نفر بودن، یه زوجی بودن، در طول سال هر لحظه خوبی در حد یه خط، یه خاطره کوتاه، هر چیز خوبی که تجربه کرده بودن توش نوشته بودن و انداخته بودن تو این شیشه. بعد آخر سال مثلا شیشه رو باز کرده بودن، داشتن لحظه های خوب سالی که گذشت رو میخوندن و جالب بود که مثلا از نگاه هر کدوم لحظه ها لحظه های خوبی بوده. بعد دوباره فکر کردم که حتما اینو انجامش بدم توی بیشتر یه دفعه بگردم در حق یارا یه خور بی‌انصافی میشه، چون که خب هیلا خوندن نوشتن الان بلده، میتونه هیلا هم برامون مثلا بنویسه لحظه خوبی که داره رو، من و سیامک و هیلا وقت یارا مثلا میمونه. گفتم صبر کنم سال دیگه که یارا هم نوشتن یاد گرفت حتما این شیشه رو درست کنم، چون هیچ ابزار خاصی هم نمیخواد دیگه، یه دونه شیشه است یا حالا یه جعبه یا هر چیزی و با یه سری کاغذ که شما میتونید یه گوشه خونه بذارید و هر کی هر لحظه خوبی که تجربه کرد رو توش بنویسید. یه طوری به نظرم نشونه شکرگزاری خیلی بزرگه. همه راجع به مثلا شکرگزار بودن اینا حرف میزنیم، ولی خب این هم اون لحظه که دارین مینویسین، هم آخر سال که آدم میبینه مثلا چقدر لحظه خوب توی یک سال داشته که اگه ننویسید به هر حال آدم یادش میره دیگه، یه حالت شکرگزاری قدردانی خیلی خوبی داره. گفتم به شما هم پیشنهاد بدم اگه دوست دارید این کارو بکنید، حتی اگه که آدم خانواده هم نباشه، تنها هم باشه، هم میتونه همچین شیشه لحظه خوب برای خودش درست کنه. ولی خب جالبش اینه که تا آخر سال بازش نکنید، بعد مثلا یه دفعه همش که جمع شده باز کنه و آدم یکی یکی بخونتش. یارو میگم به درس 3 روز 20 تا لباس در میپوشه، بعد مثلا 5 دقیقه بعد یه نقطه روش خیس میشه می در میذارم. البته برعکس قبلنه که به یکی یا دو تا گیر میداد عوض نمیکرد که دارم در میاد، الان دیگه فشن شده پسرمون همش بخواده یه عوض کنم. جانم بابا بچه‌ن هی لباساش رو تون تون در میاره عوض میکنه، من موقع اوتو کردن اصلا هی فکر میکنم بر چی الان در واقع یه زور میزنن لباسش صاف و صوف شده که مثلا 5 دقیقه بیشتر پوشیده نمیشه. حدوداً 2 ماه تا 3 ماه تاریخ تولدشون خیلی خوب بلدن، چون فصلیه، هر کدوم از ما چه فصلی هستیم، از اول اون فصل شروع میکنیم برای کادر ما چیز بریم. از صبح که 6 تا چیز مختلف گفته برای تولدش. آره امروز هم گفته که یه دو ماه که مونده تا گفته یه گیم پولی برام بگیر.
شما گفتیم پول بابت گیم. اصلا بدتر چیز بود، یکی دو هفته پیش یه دونه اسباب بازی تو اینترنت پیدا کرد، گفت اینو برای تولدم میخوام، بعد 24,000 لیر. اونو چرا؟ این درون، یه چند درون دیدم تو قصد نشون نگاه میکرم از 5,000-6,000 لیر شروع میشد. خب ریموت دارم میتونست فیلم برداری کنیم، بعد روش کنه خب باشه. یه دو اومد دید گفت ای بابا اونم خیلی بالا چشکی بازیم از این هواپیمای ماکته، ولی خب ریموت و فوله. بعد مثلا هواپای بی نمیدونم چند آمریکا پهباده همین. بعد گفتم من گفتم آره اینم خیلی بالا، آره نظر تو چیه؟ یارم گفت آره بابا خیلی بالا. من یفتم 120 اول قیمت رو نگاه کن بعد بهش بشن. یعنی خب یعنی بعد صنایع دفاعی آمریکا همچه هزینه نمیده باید پهباد ما برای تولد. حالا باز اون پهباده یا درونه اینا رو من میتونم بفهمم. این چیزی که اون دفعه میگم یه اسباب بازی اسپایدرمن بتمن بود. مثلا میگم زندان بتمن فکر کنین، حالا من نمیدونم اینا چیه. گفت آره الان اینو میخوام. بعد فکر میکنه که چون برای کادوی تولدش انتخاب میکنه میتونه هر اندازم که باشه مثلا با ارزش باشه دیگه. میگم یارو جان این هم قیمت یه تلفن گوشی موبایل خوبه. بعد گفت باشه. حالا خدا رو شکر از سرش افتاد. اصلا بحث از اینجا شروع شد که از قیمت دکتر هلاکویی بنده خدا شروع شد. چون ما جفتمون دوستش داریم، من که خیلی گوش میکردیم، ولی خب مثل هر انسانی به هر حال هیچ انسانی کامل نیسته. خیلی از حرفاشو قبول نداریم، ولی خب گوش میدیم. خیلی ازشو قبول داریم، ولی خب یه سری از اخلاقاشو من واقعا دوست دارم. روک بودن و این که مثلا در علیه یه سری، نه بر علیه، یعنی میخواد سنت چکنی کنه، پافشه روی فرهنگای غلط رو میخواد، حالا کاری ندارم. ولی یک از اشتباهش به نظر این بودش که میگفتش چی؟ یکی از زنگ زده بود که فکر بچه دوم بود، نه؟ بچه دوم فلان دارم سبک سنگی میکنم مسائل اقتصادی اینا. بعد دکتر هایکو گفتش خب هزینه اقتصادی گفت در طولانی مدت هزینه دو تا بچه از یه بچه کمتر میشه. مگه آفر سوپرمارکت تو فور وان دو تا بچه یکی کمپین مثلا پپسی براده دو تا برده یکی بخر دو تا ببر. فکر کنم تو اون ویدیو فرزند دوممون گفتیم، اما واقعا اصلا چنین چیزی نیست. اصلا اینجوری نیستش که هزینه دو تا بچه از یه بچه در طول مدت کمتر باشه، مخصوصا تو دنیای امروزی، مخصوصا که یکیشون جنسیتشون هم آخه خیلی واضحه دیگه. دو تا بچه یعنی شما دو تا گوشی موبایل در اندازه بخرید، یه بچه یعنی یه دونه گوشی موبایل، چطوری میتونه هزینه دو تا بچه یعنی دو تا مدرسه، یه بچه یعنی یه مدرسه، چطوری میتونه؟ البته من میدونم مثلا فکر منظورش چی بودش که دو تا بچه به خاطر اینکه جای خیلی چیزا رو بر هم پر میکنن، شما هزینه هایی که باید برای رشد یه بچه بکنید کمتر میشه، ولی چنین چیزی هم به نظر من درست نمیاد، چون که تو فعالیت اجتماعی هم باز دوباره شما هر دوتاشون رو میبرید و کلاس فلان و کلاس بیسار رو به همه ضرب در دومی. نه خیلی نه، همین الان یه نمونهش با هم گاوبندی هم میکنم، مثلا صحبت همین گیم هست پولی، بعد هم با هم نقشه میکشم. اینا مثلا میگه اگه اینو برای تو بگم بگو اینا برای من بگم، یعنی همین الان زب دو شد بکن قول هیچی بهشون. نه بابا ما اصلا با گیم مخوریم، ما طبیعت آب میاریم، ما پول گیم نمیدیم نه نمیدیم فعلا، یعنی بعدن اینا میگه از ما حرفات هیچ وقت نباید گفت. $5,000 نه مامی 500 تا میگه بهش. یوز نه خیلی میگه رفتی یه پلتفرم پیدا کرده که توش فقط بازی گیمی مختلفه. بس اصلا فیاد گوش به هم ایگنور بگو بیاریم بستنی برای تو نه از خست دارم میگم بگن که قشنگ بیننده ها شنونده ها بفهمن از این های اکسترونه که بچه ندارن. ای کاش یه کتاب می نوشتن قبل از بچه دار شدن، مثلا خوندنش اجباری بود، مثلا کلاس چه می دونم تنظیم خانواده و این چیزا، یه چیزی هم راجع بچه که خورده چش آدم. من می دونم الان مثلا
شما میگین که خب این دیگه منطق، یعنی چی؟ یعنی یک کسی که میخواد بچه دار بشه به هزینه هاش به نمیدانیناش فکر نکرده، میکنه آدم، ولی یه جوری واقعی مینوشتن. آخه هزینه بچه داری مثل این نیست، مثل یه پروژه نیستش که شما فیزیبیلیتی استادی یا طرح توجیهی بنویسی که 99% هزینه ها بودجه و غیره و کمپین هر هزینه رو توش بیاری بگنجونی و محاسبه کنی. نه واقعا یه سری هزینه ها پیش میاد که فقط مختص هر کسیه، یعنی هیچ کسی یه نسخه دقیقاً یه نسخه استاندارد نداره که مثلا من به بچه‌م میگم ببینی اینا هزینه های بچه داره خواهد. نه هر بچه یه هزینه داره، هر بچه یه نوع سلامتی داره، هر بچه یه خواسته‌ای داره، هر بچه یه هوشی داره نسبت به هوشش، بدنش باید چیز کرد. حالا اصلا هزینه کمترین قسمت سخت ماجراست. یکی از این دوستان اینفلوئنسر تازگی بچه دار شده، بعد خیلی بامزه است، داره یکی یکی بابا 10-12 روز بعد استوریاشو که میدیدم انگار که تازه داره با واقعیت مواجه میشه. خیلی روزای اول واقعا اولش اصلا یه داستان دیگه است. نه اولش اون شوک اول، یعنی اونو که رد کنین همه چیزی خود راحت‌تر میشه، ولی خب هیچ وقت 100% راحت نیست. بچه یک شنبه، دومین یک شنبه ماه می تو خیلی از کشورها و از جمله ترکیه روز مادره، مثلا روز مادر جهانی. بعد دیروز چه برگاشت میریزه؟ خب باید یه چه گرمتر بریزه، کاکتوس دیگه. گرم؟ بسر من کاکتوسه. خب میدونم شاید آب باید بهش بدم. حالا دیروز هیلا معلمشون یه کار خیلی قشنگی که کرده، به همشون یکی دونه از این گلدونا داده که به مناسبت روز مادر بیان به مادرشون بده. آره بعد هیلا میگه که من خوشگل ترینش رو انتخاب کردم. اینجوری تو دستش گرفته بود از مدرسه تا خونه و آورد به من داد، خیلی برام با ارزشه. حالا اون بده. بعد یه دونه کارت درست کردن، هر کی مثلا به سلیقه خودش نقاشی کرده و کشیده برای روز مادر، توش دقیقا نوشته اینو داره که مامان عزیزم اصلا روز مادر مبارک. بعد هیلا دلش نیومده که اینو فقط برای من بنویسه، یه طرفش برای من که مامانم نوشته، یه برشم بابا نوشته. یعنی دقیقا دلش نیومده دیگه فرق قائل بشه بیاره تکی منو خوشحال کنه. خیلی کارش خیلی. بعد دیروز آخر من رفتم دنبالش، بعد تمام را اینجوری هم بود، اینجوری میبود، بعد دستش هم اینجوری بود. خب بابا یه خورده پایین تر بود، نمیترسم بیفته. بعد یه از این دست به اون دست. بعد به من میگفت بابا مثلا تو ناراحت نمیشی؟ مثلا گفتم چرا قربونت بشم، اولا بابام روز دارم، بعدش هم خب چت مخی خوشم جان به امامی روز داری بهش میدی و این حرفو فکر بود ممکن تو حسودی چه؟ بعد گفتم که تو هم که الان به من کادو تو دادی، هر روز ده به من میدی. گفته چی؟ بودم خودت لبخند دادی. آره خیلی خوشحال شدی. البته دیروز خیلی احساس من یکی دو دفعه تا حالا با کارهایی که هیلا کرده برام واقعا اشکم در اومده. آره تو راه دفت آخه تو راه هم به من گفت، گفتش یه دهت پارسال برای ما میگرفتیم اشکش در اومد. پارسال نه بود، یه دفعه چیز کووید بود. هیلا قبلا پارسال. آره تو کووید بود یادته، تو با بچه ها رفتین بیرون به یه بهانه برام گل گرفتین روز مادر. بعد یکی اون دفعه که هم دیروز واقعا اشکم در من، خیلی احساساتی شدم و خیلی. این هم از خوبی های داشتن بچه. اگه اون بحث اقتصادی هم که بدی اقتصادی زحمت اینا ها اینا بدی نیست، فرها چالش های زندگی. شما بهترین مثلا شغل دنیا رو هم داشته باشید که خیلی هم دوستش داشته باشید، ولی بعضی روزا توی شغلتون هم با یه چالش های دست و پنجه نرم میکنید دیگه، ولی این دلیل نمیشه که بخواید شغلتون رو عوض کنید یا پشیمون باشید از داشتن اون شغل. به هر حال هر چیز خوبی یه نکات منفی هم ممکن داشته باشه، هیچ چیزی تو دنیا 100% خوب نیست. من همیشه موقع اوتو کردن سریالی چیزی میذارم کنارم نگاه میکنم، خیلی زمان زودتر میذاری، یا مثلا فایل صوتی
پادکستی چیزی گوش میدم. امروز با شما حرف زدم و تر داره میگذر از سریال بهتر از این به بعد اوتو ولاگ خواهیم داشت، سری جدید. در ضمن من فکر کنم، حالا اینم باز قطعی نمیدونم، فکر کنم به اینستاگرام برگشتم ها، فکر کنم، هنوزم مطمئن نیستم، ولی چند تا استوری گذاشتم و تلسم شروعش شکسته شد. حالا تا ببینیم دیگه، ولی قطعا اون چیزی که میدونم اینه که دیگه هیچ وقت روی اینستاگرام خیلی حسابی از هیچ نظر، چه برای ثبت خاطراتم، چه برای یادگاری ها، و چه برای حتی شغل و بیزنس و کار و اینا حساب نخواهم کرد. اینم تجربه بود که با یه هزینه سنگین به دست آوردم. خیلی بامزه است. این لباسو که الان نپوشیده چه شکلی کثیف شده. تو این هفته من یادم نمیاد اینو پوشیده باشه. آره. فکر کنم یکی از لباسو از کمد افتاده پایین و رفته تو لباس کثیف. این سخت‌ترین آیتم اوتو این شلوار هست یادم باشه انداخت خواست لباس برای بچه ها بخیرین از اینکه این چه کش داره و پیلیسه داره.